اول رنالدو استوریت ریپلای کرد. بله. چی ریپلای؟ بگو اول استوری چی بود؟ من یه استوری گذاشته بودم تو باشگاه، بالاش نوشته بودم خدای شکرت. او چی ریپلای کرد؟ اون آتشی فرستاد. تو چی گفتی؟ من گفتم نگاه من از این دخترا ولی نیستم، اگه واقعا آتش جدیه باید خانواده رو در جریان بذاری. که بچه‌ها مادر زنگ زد، مادر شما گفت کریسما جورجینا شما رو میخواد. معلومه رامی بردن زنگ میزنن. بعد مادر شما چی گفت مادرش؟ مادر من گفت الان ما حرفی نداریم، آجمان یاد سانتز از خودشون هم دیگه بخوان. کریسما هم از جواد خودمونه، هیچ فرقی برای ما نمیکنه. اسم برادر جواده. بله چون میخواستن اسممون به هم بیان. اول هر تاشو جه داره، جورجینا جواد. خب بعدش ازدواج کردن؟ نه مادرم گفت کریس هنوز سربازی نرفت، سربازیش باید بره. او که پدرش مرده که معاف کفالت میشد راحت. نه خانون نگرفته بود، بعدش کارت معافیش گره اومد تلبونم کرد. حالا 9 سال تلبون کرده میتونستی عقد کنی. نه خب من همون اول گفتم عقد و عروسی با هم باشه که خرجمون کم بشه. خب عقد و عروسی با هم میکرد. نمیشه، الان رونالدو تو تیما قراردادی کار میکنه، استخدام نی، بیمه‌ش هم نمیکنه. 4 روزی بازنشست نشه ما چیکار کنیم؟ واقعا چه تضمینی وجود داره؟ طالبی خوشگلی نه اینا تو گلگهر فولا سرچشم التماست میکنه راحت میسونه خیال تا راحت. بله البته من خوشگل نبودی، خوشگل شدی. من خیلی به خودم رسیدم.